الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء قائد المجاهدين محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران موحد و دوستداران خلافت، بارک الله فیکم. یعنی امروزها ما و شما در یک روزهای قرار داریم که رو به گرمی است و دارد گرمی می آید و روزهای جاهلیه که اون روزهای جاهلیه که امروز مردم ما و شما اونها را جشن می گیرند، مانند نوروزی، مانند نوروزی که از مجوسی ها ماندگی هستی. و امروز مردم ما و شما با یک انعنه، با یک روز عید، با یک روزی که یعنی اعتقادی در اون روزها ثواب و اجر و ثواب و یعنی خرسندی ها را اونها عمل میکنند، میخواستیم صحبت کرده بگذاریم. آیا این در اسلام عزیز ما جواز دارد یا نه؟ آیا رسول الله صلی الله علیه و سلم این روزها را و اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم این روزها را جشن گرفتند، مانند که امروز انسان‌هایی که دعوای مسلمانی دارند، انسان‌هایی که دعوای ورثة الانبیاگی دارند، با نام عالم و در اصل عامل و در اصل عاملان یهود و نصارا، که امروز این عیدهای مجوسیت را در ملت ما و شما جاگزین کردند و ملت ما و شما را از اسلام حقیقی دور کردند و دارند ملت عزیز ما را، مسلمان های موحد را که اصل ما مسلمان هستیم، اینها را به طرف مجوسیت میبرند، خود مردم خبر ندارند. برای خاطر همین میخواستیم که مردم را آگاه بکنیم. ای مردم، امروز شما دارین این عیدها را جشن میگیرین، این عیدها را شما در این روزها خوشحالی میکنین و در این روزها برای فرزندهایتان در این روزهای سال نو، نوروزیا و لباسهای نو میگیرین و برای زنها لباسهای نو میگیرین. آیا شما فکر نمیکنین که این عید ما هستی یا عید مجوسی ها؟ این آیا اسلام این عید را آورد یا مجوسی ها، ای آتش پرست؟ باید ما سوال بکنیم. دعوای اسلام دارین، دست به سینه میزنین، دعوا میکنین که ما مسلمان هستیم، ما موحد هستیم، لکن دارین در این طرف به کفر روان هستین. عیدهای مجوسی ها را شما مبارکباد میکنین، به مجوسی ها شما تبریک میگین و دارین این را در بین مسلمان ها انعنه قرار دادین، یک جشن قرار دادین. برای خاطر همین برادران، اگر این سخنان ما سخت و زننده هم باشد و مثل تیر به جگر گذرنده هم باشد، منظرت نمیخواهیم، چون که حق میگوییم. الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم خودش میفرماید که ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. الله سبحانه و تعالی برای پیغمبرش خبر داده میگوید که آنگاه تو را بر آیین و راهی روشنی از دین قرار دادیم، و راه روشنی از دین قرار دادیم که پس همین میگد الله سبحانه و تعالی تو چی کن؟ پیروی کن. این دینی که ما تو را نشان دادیم، این دین اسلام، این راه و روش حق که در این یگام کم بودی نیست، الهمین پیروی کن. میگد الله سبحانه و تعالی فاتبعها ولا تتبع اهواء الذين لا يعلمون. و تابعداری اونهایی که نمیفهمند، تابعداری اونها را نکن، میگد الله سبحانه و تعالی. اونهایی که دین را نمیفهمند، اونهایی که از دین رسول الله صلی الله علیه و سلم دور هستند، میگد اونها را اتباع نشو، پیروی نکن. باید که ما و شما مسلمان ها اگر واقعا اتباع پیغمبر هستیم، ما و شما را امروز باید با اون عیدهایی که
از مجوسی ها موندگی هستی، از مسیحی ها موندگی هستی، از یهود و نصارا موندگی هستی، برادرها از اونها پیروی نکنیم، اون ایدها را جشن نگیریم و اون چیزی که الله سبحانه و تعالی ما و شما را امر میکنه در او خیر هستی، خوبی ها هستی و از اون چیزی که ما و شما را منع میکنه، از اون چیزهای شر که الله سبحانه و تعالی ما و شما را منع میکنه، باید که ما از اونها پرهیز بکنیم. ولا تتبع اهواء الذین لا یعلمون، و از خواسته های اون انسان هایی که نمیدانند پیروی نکن، میگوید الله سبحانه و تعالی. امروز این مردم به لباس اسلام آمدن، دست به سینه میزنن که ما علما هستیم، ورثه الانبیا هستیم، با کافرای کلانشون میگن که پیغمبر گفته بود که یهودی ها را کافر نمیدونست. همین خیلی نه، گفته سوال میکنه این عامل دین، این عامل یهود و نصارا با نام علما، میگن بله جناب عالی، این کفر نیست، این ردت نیست. حسبنا الله و نعم الوکیل. این همین ملاها هستند که مردم به طرف جهنم میبرند، مردم دارن گمراه میکنن، مردم دارن مجوسی میکنن، مردم دارن یهودی میکنن، مردم دارن کافر دوستدار میکنن، سخن حق نمیگن، از کافراشون میترسن، از ولی الامراشون میترسن. ولی الامراشون بگوید که پیغمبر گفته بود که کافر نگین، میگن نه کافر نمیگیم. این ردت است، این ردت است. کسی که کافر نمیدونه، کسی که از منهج اینها بیزاری نمیجویه، خودش کافر است. ایره خوب بفهمید. رسول الله صلی الله علیه و سلم در حق این مردمی که امروز این کارها را میکنند میگه که ابغض الناس الى الله ثلاثه، یعنی مبغوض ترین انسان اون انسان هایی که الله اونها را غضب کردگی هستی، اونها در نزد الله سبحانه و تعالی سه طایفه انسان ها هستند. یکم طایفه میگوید که ملحد فی الحرم، اون انسانی کجروی که در حرم چی میکنه؟ کجروی میکنه، بد اخلاقی میکنه، بدبختی میکنه، کافری میکنه. و مبتغ فی الاسلام سنت الجاهلیه، و اون انسانی که در اسلام سنت های جاهلی را زنده میکنه و میخواهد که در اسلام سنت های جاهلی را چی بکنه؟ زنده بکنه، مانند این ملاهای درباره کافری حاضره، مرتدای حاضره. مشکل نداره، نوروزی روزی خوشی است، خوشی بکنه. روزای نو میآید، روزای گرمی میآید، تمامی نباتات و این چیزها یعنی سبز میشن، تسبیح میگن، مشکل نداره، سملک بکنه، مشکل نداره، بخرین، شادی بکنین. ای مردم، دوستی کردن با کافر و ایدهای این کافرها را جشن گرفتن خودش کفر است. و کسی که این روزها را حلال میدانه، انشالله گفته میگذاریم، از دین خارج میشه. این دوستی نیست. تو دین اینها را میگی که سنویم گودم میگی ایدات مبارک شه، این دوستی به اونها نیست، این تولی به اونها نیست. الله سبحانه و تعالی میگه که ومن یتولهم منکم فانه منهم لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء. دوست نگیرین، میگه اونها را الله سبحانه و تعالی. کسی که از شما اونها را دوست میگیره، دوست گرفتن سنویم گودم گفتن شونه، ایدات مبارک گفتن شونه. کسی که با اینها دوستی میکنه فهو منهم، پس او از همونها هسته، میگوید الله سبحانه و تعالی. قول عمر رضی الله عنه هایی که در روز عید کافرها میگن کلیساهای اونها داخل نشین، در عبادتگاه های اونها داخل نشین، اونها را تبریکی نکنین. کسی که این کار را میکنه از همونها هسته.
و عبدالله ابن عمر رضی الله عنه میگه که کسی که بلاد الکفار میروه و در اونجا اقامت میکنه، در اونجا خانه جور میکنه، زندگی میکنه و عیدهای اونها را جشن میگیره، سناویم گادم میگه برایشون، تبریکی میکنه و با اونها در یک جای در یک شب میشینه، آش میکنه، برنج پخته میکنه، کالاهای نو به فرزنداش میخره میته. روزای نوروزی 8 مارس نمیفهم 22 مارس می کافرها که جشن میگیرن. عبدالله ابن عمر رضی الله عنه میگوید که یعنی این انسان در روز قیامت با آن همونها حشر میشه، با آن همونها حشر میشه. حسبنا الله و نعم الوکیل. امروز ما و شما ایدهای خود ما را از دین ما دور کردیم و داریم 1 ینور، 8 مارس، 22 مارس، 9 می، نمیفهمم چندم می، اینها را جشن میگیریم، دین کافرها را جشن میگیریم. خود ما را کافر کردیم، خبردار نیستیم. و این ملاهای درباری و این عملا که امروز دیده و دانسته با مردم بازم به هلاکت میبرند، از الله نمیترسند، در روز آخرت نمیترسند، برای خاطر کرسی، برای خاطر دنیای دروزه مردم دارند به طرف جهنم روان میکنند. آیا اینها روز قیامت با کی حشر میشن؟ بدترین انسان اون انسان های هستند که حق کتمان میکنن. تو امروز گپ یک کافر کلان تا میگیری، میگی پیغمبر کافر نگفته بود؟ پیغمبر صلی الله علیه و سلم برای چی آمد؟ آیا ما رو شما را خبر نداد که تورات و انجیل و زبور اینها همش منسوخ هستند؟ کتابهای سماوی هستند لکن منسوخ هستند. الله خبر نداد؟ پیغمبرش خبر نداد؟ پیغمبرش مشرکین انما المشرکون نجس نگفت؟ الله نگفت انما المشرکون نجس؟ پیغمبر در حدیثاش نمیگه که این کافرها اشدترین دشمن شما یهود و نصارا هستند؟ تو امروز داری اینها را با میگوی که پیغمبر این نگفته بود. کسی که در حق پیغمبر دروغ را میبافه، در حقش دروغ گپ میزنه که اون چیزا پیغمبر نگفته بود، فلیتبوأ مقعده من النار، میگوید رسول الله صلی الله علیه وسلم، پس جایگاه خودش در آتش جهنم تیار کردگی است. میگد رسول الله صلی الله علیه وسلم. ای مفتی تاجیکستان، ای کافرک، ای مرتد، امروز به این سخنت که نشاد کردی؟ امروز به این سخنت تو آیا با خودت خادمی اسلام میگیری؟ خودت خادم اسلام میگیری؟ ما علمای دین، با خودت علمای دین میتراشی، به الله قسم تو دشمن دین هستی. امروز داری مردم به هلاکت میبری، به کفر میبری. یعنی ما باید نگوییم که یهود و نصارا کافر هستند، باید نگوییم که مرتدین، کسی که بغیر ما انزل الله حکم کند مرتد و کافر هستند، نگوییم. نه، باید چیزی که شما کافرها، شما مرتدین میگید گپ شماست. نه، به الله قسم امروز انشاءالله رب العالمین اگر شما هزارها مردم طالب علما را و هزارها علمای دین برده زندان میکنین، شهیدشون میکنین، با الله سبحانه و تعالی یک نفرای دیگر را میارد که این کفر شما را، این ردت شما را به مردم نشان میتن، کفر شما را و ردت شما را میگن. از الله بترسین، توبه بکنین. با پیر توبه بکن، هر دو توبه بکنین. ای مفتی تاجیکستان، با پیر توبه بکن، هر دو توبه بکنین که به الله قسم روز قیامت با فرعون و هامان و با همون کافرکا حشر میشین، با همون ابو لهب و ابو جهل و فرعونیان حشر میشین. رسول الله صلی الله علیه و سلم از انس رضی الله عنه روایت است که گفت که قال قدم رسول الله صلی الله علیه و سلم المدینه
رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که هجرت کرد از مکه به مدینه، وقتی که آمد، ولهم یومان یلعبون فیهما، یعنی اهل مدینه 2 روز را جشن می گرفتند. در اون روز یلعبون فیهما، جشن می گرفتند، خرسنده می کردند، بازی ها می کردند فرزنداشون خودشون. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم گفتند فقال ما هذان الیومان، این 2 روز چی روز هستند؟ پرسان کردن از اونها چی گفتن؟ قالوا كنا نلعب فیهما فی الجاهلیه، اونها گفتن که ما در همه جاهلی ما با این روزها بازی میکردیم، شادی میکردیم. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم ان الله قد ابدلكم بهما خیرا منهما، الله سبحانه و تعالی در جای این 2 روز بهترین روزها را برای شما تبدیل کرد و داد. از جای این 2 روز که شما جشن میگیره روزی نوروزی این مجوسی ها را، الله 2 روزی بهترین از این روزها برای شما داد. کدام روزها هستند؟ یوم الاضحى و یوم الفطر، عید اضحی و عید فطر گفت الله سبحانه و تعالی برای شما تبدیل کرده دادگی است. شما این روزها را در این روزها خوشی کنید، یعنی من کرد اونها را. بعدی هوا یگان مسلمان جشن گرفتگی نیست این روزها را. امروز تو این مردم ما و شما اعوذ بالله تمام کفر میکنن. در این روزها ارچه و در این 1 ینور ارچه بازی و پلاو کنی و خمر خوری و شراب خوری و تمام فساد میکنن. زن و مرد این عیدها را جشن میگیرن. به الله قسم کسی که این عیدها را جشن میگیره در این روزها برای خاطر 1 نفر تخم هدیه میکند از دین خارج میشه. اگر بگد که این عیدی ما هستی، تو با همون روز قیامت با همون مجوسی ها حشر میشی، با همون آتش پرستا حشر میشی. این جشن گرفتن این عیدها دلالت به این میکند که تو به این مجوسیت محبت داری، دلالت به این میکند که تو به این یعنی نصرانیت 1 ینور شونه که جشن میگیری، به این نصرانیت تو محبت داری. روز قیامت روسیا میخیزی. ای انسان هایی که امروز شما در این روزها آش پلاو پخته میکنه، سملک پخته میکنه و دیگر کارها را میکنه برای خاطر نوروزی، از الله بترسه. حالی هم باشد در توبه پروردگار اله هستی، کشاده هستی، بیاین و انیبو الی ربکم، به طرف پروردگارتون بیاین و اسلیموا له، و به پروردگارتون تسلیم شوه. از این روزهای جاهلیه که کافرها این را جشن میگرفتن، مجوسیا، فارسای مجوس، ایرانیای مجوس این روزها را جشن میگرفتن. از این روزها اگر مسلمان باشه، اگر چی باشه؟ مسلمان باشه، خودداری بکنه، از الله بترسه. برای خاطر همین ای مسلمان ها گفتی این مله های درباری، این عاملای یهود و نصارا را نگیرین که به الله قسم شما را دارن به طرف جهنم روان میکنن. اینها دارن شما را به طرف جهنم میبرن. و اون روزه که یا ویلتنا دیگر فایده نمیته. ای کاش میگین در اون روز ما این علما را پیروی نمیکردیم، ما این کافرها را پیروی نمیکردیم. فاضلون السبیل، و ما را در این راه گمراه کردن. کاش که میگن در اون دنیا با میگن کاش که ما اینا را دوست نمیگرفتیم. دیگه پشیمانگی سودش نیست. برای خاطر همین برادرای مسلمان موحدین، ای انسان هایی که تو دعوای اسلام و مسلمانی داری، روز 1 ینور را کسی که جشن میگیرد مرتد و کافر است. روز عید نوروز کسی که جشن میگیره در همین روز 1 برنج پخته میکنه، در همین روز 1 سملک پخته میکنه برای خاطر احترام همین نوروز، بدوند که از اسلام خارج میشه. از الله بترسین، برگردین به طرف پروردگارتون، برگردین به طرف شریعتتون، به طرف شریعت اسلامتون، به شریعت اون شریعتی که
الله سبحانه و تعالی برای ما و شما ارزانی کرده است. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفرك وأتوب إليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.